چرا جمهوری اسلامی الان موشک زده در این وضعیت به شمال اسرائیل؟ اولا این 4 تا موج موشک رو پهپاد پرتاب کردن. تا حالا ما آثار تخریب در داخل اسرائیل ندیدیم. دیدیم چند تاشون تو عراق سقوط کردن، چند تاشون مثل رو سوریه زدن، رو اردن زدن، و بعدم در نهایت هنوز ما خبری راجع به اینکه هیچ کدوم از این موشک ها به اسرائیل اصابت کرده باشند نداریم. آقای ترامپ ناگهان بعد از این قضیه اومد گفت نه، اگه این حمله نمیشد ما دوشنبه سه‌شنبه توافق بسته بودیم، متنش هم نهایی شده بود، همه چی تموم شده بود. من فکر نمی کنم این داستان برای آقای ترامپ بهتر از این میتونه لند کنه. یعنی واقعا انقدر واسش خوبه، وضعیت واسش انقدر خوبه که انگار که سناریو رو واسش نوشتن، به خاطر اینکه دوشنبه یا سه‌شنبه یا چهارشنبه رسیدن به توافق و امضا کردن یک کاغذ هیچ چیزی رو حل نمی‌کرد. هنوزم باید این بخواد اجرایی بشه اگر قراره که اصلا چیزی امضا بشه. و بعدم کی اونجا رئیس الان تو جمهوری اسلامی؟ خود آقای ترامپ نمیتونه به این قضیه پاسخ راست مستقیم بده. بنابراین این حرفی که ایشون میزنه من اصلا جدی نمیگیرم. در عوض حرفی که تو این نویز، تمام نویزایی که ایشون امروز داده در مورد مذاکرات و اینکه اسرائیل باید عقب بشینه و حالا یک سری موشک هم شلیک شده اگه خسارتی به اسرائیل اومده، مثلا اسرائیل فعلا باید عقب بشینه و الان نباید حمله بکنه، و یه سری تصاویر سپاه رو شما الان دارید میبینید که حالا خیلی علاقه من ندارم تصاویر ما سپاه رو خیلی بخوام پخش کنیم، به خاطر که اونجا خیلی مشخصا این کارا رو گذاشتن برای تبلیغات تلویزیونیشون که بگن قدرتمندن. چرا مجبورن این کار الان بکنن؟ الان مجبورن این کارو بکنن که چون کار حزب الله تمومه. جمهوری اسلامی راهی برای کمک کردن بهش نداره. الان خودش به شدت تحت فشاره. موشکایی که دارن خودشون نیاز دارن استفاده کنن، پهپاداشون، آدمایی که به عنوان مستشار مثلا میفرستادن نیروهای نظامیشون الان نمیتونن ایران رو ترک کنن. نه تنها اینطور نیست، بلکه خیلی از اون نیروهایی که در خارج دارن ورشون آوردن داخل ایران که شهرهای خودشون رو کنترل کنن، مردم خودشون رو کنترل کنن. بنابراین الان جاشون خالیه در این کشورها. اینجا بهترین موقعیت واسه اسرائیل و آمریکا که کار برخی از این نیروهای ضعیف شدن اونجا تموم کنن، از جمله حزب الله. و 100% بیبی نتانیاهو الان این گزینه رو داره که بخواد به ایران حمله کنه. بعید میدونم بکنه. فایده ای توش وجود نداره. زدن چند تا موشک جمهوری اسلامی نمایش به اسرائیل برای اینکه بگن ما از حزب الله داریم حمایت میکنیم، در حالی که حواس اسرائیل بعد بمونه رو همون حزب الله. کار حزب الله و حماس رو باید تموم کنه. حماس از مدت ها، از سال 2023 تا حالا 7 اکتبر رو انجام دادن. چه جوری هنوز اسرائیل کارشون رو تموم نکرده؟ بعد اونم به پایان ببره هر دو تاشونو. وگرنه این دوتا گروه بعدا میتونن بیفتن دست جانشینان احتمالی جمهوری اسلامی. حالا هر چیزی که از جمهوری اسلامی میمونه میتونه فرار کنه، پاشه بره تو لبنان دوباره شروع کنه مسلح ادامه بده. اونا باید از بین برن. این گروه ها جایی دیگه ندارن در آینده خاورمیانه. پوینت هایی که رئیس جمهوری آمریکا داشت میگفت در مورد اینکه چه چیزایی میخواد، برگشته میگم به اینکه میگه جمهوری اسلامی نباید مردم خودشو بکشه. اینجا تو فاکس نیوز داشتن تحلیل میکردن، تحلیلگراش میگفتن چرا رئیس جمهوری آمریکا راجع مردم ایران داره حرف میزنه و ما امیدواریم مردم ایران زندگی خوبی داشته باشن، ولی این وظیفه ما نیست و بعد آمریکا از این قضیه بیاد بیرون و باید به فکر مردم باشه. اونا هم متوجه نمیشن که الان بیگ پیکچر تو این قضیه چیه. صحبت به خاطر که شما اگه میخواید حرف ترامپ رو گوش کنید ببینید چه اتفاقی داره میفته، همینجوری گیج و منگ خواهید موند. به هیچ وجه. به خاطر که آقای ترامپ قصدش ابهامه. آقای ترامپ قصدش این نیست که نه جواب شما رو بده، نه بخواد اصلا پاسخی به این جنگ بده. الان اولا این جنگ از طرف جمهوری اسلامی به دنیا تحمیل شده، 47 سال ادامه داره از طریق جمهوری اسلامی. دومی که دولت آمریکا اون کاری که باید میکرد و انجام داد، به جمهوری اسلامی ضربه بسیار کاری زد و الان نشسته عقب، میتونه بشین عقب. حالا همینجوری این داستان رو فعلا ادامه بده. قیمت بنزین هر چقدر بالاتر بره، اروپا وضعیت خرابتر میشه. کشورهایی که به ظاهر متحد آمریکان الان مجبورند سیاست خودشون رو تغییر بدن، بیان توی کمپ آمریکا یا برن تو کمپ جمهوری اسلامی یا کمپ دیگه ای پیدا کنن. در نهایت اینجا اون لحظه‌ای که بهش میگن مومنت آف تروث، لحظه حقیقت داره فرا میرسه و هیچ عجله‌ای نداره دونالد ترامپ برای اینکه بخواد این قضیه رو انجام بده. از لحاظ داخلی اونجوری روش فشار نیست، نگاهش به حزب خودشه. برای اینکه فعلا چیزی که داره حساب میکنه اینه که چند تا از سناتورهایی که توی حزب جمهوری خواه بودن که اینا همیشه بهش خیانت میکردن و از حزب بندازه بیرون، تا حالا در چند تاشون موفق بوده در رأی گیری‌ها تونسته با اینکه حمایت کنه از یک نامزدایی که از ترامپ پیروی میکنن اون انتخابات رو ببره. و الان فکرش این است که اجازه نده اگر دموکرات ها خواستن برسن، اگر به مرحله‌ای که
کنگره رو پس بگیرن بتونن استیضاحش بکنن، یا اگر استیضاحش کلید زدن موفق نشن. رئیس جمهوری آمریکا الان مخش اونجاست فعلا. درگیری با ایران و اینا اصلا توی اولویت واسش وجود نداره. من نمیبینم الان حتی نیاز داشته باشه بخواد حواس کسی هم پرت بکنه. احتمال قوی به نوعی ادامه میده این داستانو، برای اینکه جمهوری اسلامی هم همونجوری که گفتم توی اون چرخه گیر افتاده. هیچ راهی نداره جمهوری اسلامی بخواد نجات پیدا کنه. به حزب الله نمیتونه بیشتر از این کمک کنه. زدن 5 تا موشک به تل‌آویو داستان رو حل نمیکنه. زدن این همه موشک، پرتاب کردن موشک و پهپاد باعث میشه موشکایی که دارن رو استفاده کنن. اون اتفاقی که میفته، مجبورن دوباره دست خودشون رو باز کنن، مجبور میشن یه سری از تاکتیک‌های نظامیش رو کنن. تو آمریکا ما الان 3 هفته است من دارم میشنوم و گزارش میدم که هی افرادی که در زمینه نظامی و اطلاعاتی در آمریکا میان توی جای مختلف حرف میزنن، میگن جمهوری اسلامی دارن از زیر خاک موشکاشون رو در میارن، دارن از توی غار لانچراشون رو در میارن. اینا دارن میبینن. بنابراین اگه میدیدن و میومدن تو مطبوعات میگن، یعنی که نگرانی هم ندارن که جمهوری اسلامی ازشون استفاده کنه. اگه داشتن همونجا میزدنش. تا میدیدن میرفتن میزدنش. اگه نگرانی وجود داشت، نگرانی وجود نداره، برای که میخوان که جمهوری اسلامی این کار رو بکنه. اینا یواش یواش از غارشون بیان بیرون. فشارها بر علیه جمهوری اسلامی از طرف اسرائیل فقط لازمی است از طریق موشک باشه، فقط هم لازمی است از طریق نیروی هوایی باشه. واقعیتی که وجود داره، خیلی از بچه‌ها میان راجع به اسرائیل و امریکا خیلی یک طرفه سعی میکنن مثلا نگاه کن از این که خب اسرائیل خیلی از این عملیات رو انجام داده و تو چرا اینقدر راجع به اسرائیل کم صحبت میکنی و کم اهمیت میدی. واقعیت اینه که نیروی هوایی اسرائیل خیلی قویه، ولی بدون اون تانکرهای سوختسان آمریکایی قدرت 5% اون عملیات هایی هم که دارن بالای خاک ایران نخواهند داشت. به خاطر که خیلی از اون تانکرها رو شما الان اگر نداشته باشید نمیتونید اصلا از آسمان عراق، اونم تا آسمان غربی عراق بیشتر بیان اسرائیل، به خاطر که برد F-16 هایی که دارن، F-35 هایی که دارن، اگر تازه بخوان مهمات هم حمل کنن تا همون حده، در نهایت با سوخت رسانه‌ای که خودشون دارن حتی خیلی محدود میتونن عملیات انجام بدن در غرب ایران. بدون سوخت رسانی و کمک ارتش آمریکا نیروی هوایی اسرائیل به بالای ایران خیلی نخواهد رسید. این واقعیته. بنابراین اسرائیل احتیاج نداره الان با موشک و اینا جواب بده. منطقی و عقلانیش اینه که واقعا بذارن جمهوری اسلامی همینجوری به این دیوونه بازیاش بیشتر ادامه بده، دست خودشونو باز کنن. میگم مجبورن دستشونو باز کنن، مجبورن دست خودشونو باز کنن و اونجا یه فرصتی میده به امریکا و اسرائیل اوپنینگ های دیگه اتفاق میفته. به صحبت هایی که عباس عراقچی انجام داده 2-3 روز گذشته در تابلاک منتشر شد، در این زمینه هم میشه رجوع کرد برای اینکه بفهمیم عراقچی یه سری صحبت هایی کرد راجع به اینکه خامنه ای موشلی رو چجوری کشتن و این ادعا میکنه که تو ساختمان بغلی بیت رهبری بوده و اون ساختمان رو نزدن. تصویرایی که من دیدم که 4 تا ساختمان آوردن بیرون پایین، در واقع امریکایی‌ها این 4 تا ساختمون اومد پایین و اینکه عراقچی حالا تو کدوم وینگش بوده که و الان مصاحبه که با تابناک کرده این به چه چیزی اشاره میکنه، ادعا میکنه که تو ساختمان بغلی بود. ادعاهایی که داره میکنه در این زمینه اولا یه مقدار متناقضه، دوم اینکه اگر اون چیزی که عراقچی میگه، حتی اگر اون چیزی که میگه واقعیت هم داشته باشه، نشون میده که آمریکایی‌ها اینا رو عمدن زنده گذاشتن، چون میتونستن بزننشون. تو ساختمان بغلی بودن، با ساختمان اون ساختمانی که موشلی توش بودن رو با خاک یکسان کردن، تو رو میزدن. اگه میخواستن، نخواستن بزنن، دلیل داره. برای اینکه باید الان توی یه جایی یه کاری باید بکنی که آمریکا یا اسرائیل میخوان، نه که تو بخوان. تو اونجا تو همون موشی هستی که عراقچی، اون موشی هستی که توی اون چرخ داری میدوی در نهایت. و جمهوری اسلامی چیا این ادعایی که دارن میکنن به خاطر که وضع حزب الله افتضاح است، زیر فشار. جمهوری اسلامی راهی نداره کمکش کنه. اسرائیل خواهد رفت. اسرائیل مجبور کار حماس، حزب الله، جهاد اسلامی رو تموم کنه، باید تموم کنه. فعلا اخباری که از داستان اسرائیل داریم اینه که آقای ترامپ هم علیه اسرائیل موضع گرفته، هم موازش علیه جمهوری اسلامی سنگین تر کرده. میگه نکشتن مردم هم جزو شرطهای ترامپ، در صورتی که از زمانی که جنگ اتفاق افتاد دیگه واقعا ما این شرط رو نشیم به طور مستقیم از دونالد ترامپ، ولی الان میگه جزو شرطاشه، نیابتی یا موشکی همه دوباره اومده زیر شرطاش. فشاراش رو همه دونالد ترامپ فعلا خواهد آورد. میگم اگه میخواید سرنوشت جنگ رو بدونید، صحبت‌های دونالد ترامپ رو گوش نکنید، صحبت‌های جنسن هوانگ رو گوش کنید از انویدیا. ببینید اون داره میگه راجع به آینده ای آی و اینکه چه جوری ربات‌ها به زودی وارد جنگ میشن. چه راجع به ربات‌ها میخوان کجا وارد جنگ بشن اگه جنگ با جمهوری اسلامی نباشه؟ ربات‌ها
اینا چجوری میتونن آپگرید بگیرن؟ چه شانسایی وجود داره الان که ارتش آمریکا و اسرائیل بتونن خودشون برسونن به یه سطحی که ارتش چین و روسیه هیچ وقت نمیتونن برسونن؟ جمهوری اسلامی، بنابراین اینو قبول کنید که این فرصتی نیست که آمریکا و اسرائیل دیگه دست بدن. این اگه قبول بکنید خیالتون راحت میشه، میدونید دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره.